7 اکتبر شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد پادشاهی ایران خطاب به جهانیان گفت نگران خلأ قدرت بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی نباشید. این پیام چه مفهوم سیاسی دارد؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت نوید محبی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. نوید، این گفته شاهزاده چه پیامی برای سیاستمداران جهان بود؟ ببینید صحبت‌های شاهزاده رو بعد در ادامه افزایش فعالیت‌های ایشون در طی چند سال گذشته دونست. همونطور که می‌تونید مشاهده بکنید در 1 ماه گذشته ایشون در چندین نشست و برنامه شرکت کردند و بخش‌های مختلفی از مردم رو به مورد خطاب قرار دادن. پیام امروزشون هم مشخصاً به مردم منطقه در کشورهای خاورمیانه بود. شاهزاده صحبتشون رو شروع کردن با این مسئله که زمانی بود در منطقه خاورمیانه بین پادشاه ما محمد رضا شاه پهلوی، بین انور سادات، ملک حسین و همینطور ملک فیصل و بسیاری از پادشاهی در مراکش، در بسیاری از این کشورها رهبرانی وجود داشت که به دنبال خاورمیانه آرام و به دنبال به اصطلاح بهبودی وضع معیشتی مردم و رسیدگی به مردم و یک به اصطلاح کوگزیستنس مسالمت آمیز، یعنی یک همزیستی مسالمت آمیز در کنار هم قرار بگیرن. برای همین هم است که شاهزاده وقتی که صحبتاش رو شروع کرد مشخصاً از این اشخاص نام برد، چون میخواست یک نمایی بده از اینکه آینده میتونه چجوری باشه. البته جای تأسف داره که در مملکت ما ایران میخوایم مثال خوب بزنیم باید برگردیم به گذشته، ولی واقعیتش اینه که گذشته ما خیلی ویژگی‌های مثبتی داشته. الان جمهوری اسلامی در سطح منطقه به اصطلاح به دنبال محور شیعی است در منطقه که کشورهای منطقه رو به تلاطم بکشونه. شاهزاده امروز تو صحبتش اشاره کرد که حتی دولت جمهوری اسلامی قصد اینو داره که حکومت پادشاهی اردن، کشور بیازار هست اونجا نشسته، اونا رو میخوان از طریق مرز سوریه اونجا رو تبدیل کنن به یک غزه دیگه یا به یک وستبنک دیگه، حکومت پادشاهی اردن رو بندازن و این نگرانی‌های زیادی بین کشور اردن قرار داده و اتفاقا نزدیکترش کرده به اسرائیل و آمریکا. حالا درسته در حرف زدن چون جمعیت فلسطینی زیاد داره یه ذره به اسرائیل میتازن، ولی در عمل دیدیم که دونه دونه موشک‌های جمهوری اسلامی رو همین اردن گرفته. فقط اومدم بگم که برای بقای مجله تصویری سینمارکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینمارکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن، هم سبب بقای مجله تصویری سینمارکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینمارکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌های با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینمارکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد. نوید، اگر یه مقداری عقب‌تر بشینی که از کادر نیایی بیرون ممنونت میشم. قبل از که ادامه صحبتم بگی، چند وقت پیشم در یک از سخنرانی‌هایی که داشتم گفتم که ملت ایران به این دلیل به گذشته، یعنی به دوران خاندان پهلوی نگاه میکنن و حسرتشون میخورن چون در تنها دوره‌ای که ایرانیان حسرت نخوردند و خوشبخت بودند و سعادتمند بودند در دوران خاندان ایرانساز پهلوی بوده. در قبل از اون همیشه در فقر و گرسنگی بودن. الان که جمهوری اسلامی هست دارن حسرت دوران پهلوی رو میخونن. سال بعدی ما ازت بپرسم یا هنوز کامنت داری؟ بله، میخواستم اینو بگم. در واقع میخوام بگم که شاهزاده داشتن میگفتن که به کشورهای عربی و اسرائیل که جمهوری اسلامی نه تنها میخواد
شما رو بر بیاندازه، بلکه کمین کرده به حوثی‌ها که حکومت عربستان رو بندازه. گفته آقا جان ما به دنبال جنگ و درگیری و چشتاش به خاک شما و اینها نیستیم. ما میخوایم که اگر رقابتی باشه، رقابت ورزشی باشه، رقابت اقتصادی باشه، نه اینکه موشک و سلاح بفرستی که اون کشورها رو به خاک و خون بکشی. خاورمیانه همیشه به اصطلاح در حال جنگ و درگیری، همیشه اینطور نبوده. این یک بحث ماجرا. مسئله نکته دومی که شاهزاده در صحبتاش اشاره کردن، خب یک واقعیتی که نمیشه انکار کرد و اونم اینه که خیلی از کشورهای منطقه حتی اگه با جمهوری اسلامی سر ستیز و دشمنی داشته باشن یه نگرانی دارن، یه نکنه اگه جمهوری اسلامی رفته ایران مثلا جنگ داخلی بشه یا محلی باشه برای گروه‌های تروریستی مختلف هر روز راکت بیاد و موشک بیاد و یا مثلا از مرز رد بشن عملیات تروریستی کنن و بر بگردن. هیچ کشوری در دنیا نمیخواد که لب مرزش بحران امنیتی وجود داشته باشه. این نگرانی کمس هست. نوید میرسم اتفاقا یکی از موضوعات مهمی که میخوام بهش بپردازم همین چیزیه که فرقه جنون، چپ‌های اسلامی و کسانی که حامی جمهوری اسلامی هستن، حامیای خجالتی جمهوری اسلامی هستن، به این موضوع دارن در روزهای گذشته، مخصوصا در چند ساعت گذشته که شاهزاده رضا پهلوی این بیانیه رو دادن، دارن در موردش صحبت میکنن. اول یه مقداری در مورد خود صحبت‌های شاهزاده ازت پرسش میکنم و بعد میام سراغ فرقه جنون و چپ‌های اسلامی، اون حامیان خجالتی جمهوری اسلامی و اساسی باهاشون کار دارم در این برنامه. آقا شاهزاده از این صحبت کردن که نگران خلأ قدرت، خلأ سیاسی نباشه. تو اینها مردم چگونه نباید نگران باشند؟ چون که الان فرقه جنون دارن حمله میکنن و نمیدونم یک سری صحبت ها رو دارن میکنن و اینها. شاهزاده چه برنامه‌ای داره؟ در جلسه هفته، یعنی حدوداً 2 هفته پیشی که نفتی داشت، یک متن رو خوندن، یک سری راهکارها رو دادن. یه مقداری در مورد برنامه‌های شاهزاده صحبت کن و چگونه مردم نگران خلأ قدرت نباشند. این برنامه که اشاره کردی، برنامه اقتصادی ایران و پتانسیل هایی که داره، شما تازه قسمت اولش رو دیدین. حالا بذارین پروژه تمام بشه. فوق العاده جذابه. از پتانسیل های ایران در زمین های مختلف، انرژی، راه و ترابری، تکنولوژی، بسیار فوق العاده است. ببین افرادی که در این پروژه مشخصاً دخالت داشتن از به قول معروف کت و گنده های سیلیکون ولی هستن. یعنی افرادی که مثلا کمپانی‌های مثل اوبر رو به وجود آوردن، کمپانی‌های مثل فیسبوک رو به وجود آوردن، یعنی سرمایه‌گذاری‌های اولیه بودن. شاهزاده خیلی تاکید داشت که خب این پروژه که داره انجام میشه حتما باید از افرادی بهره بگیرید که خودشون یعنی یک نشان موفقیت داشتن. یعنی همینجوری فقط نظر بدن، تز بدن، تئوری باشه نیستش. حالا اون به زودی در میاد. این حالا چی رو نشون میده؟ ببینید شاهزاده در طی چند سال گذشته همیشه به دنبال پلن و برنامه بود و توی صحبتش هم اشاره کرد، گفتش که ببین من همه جوابا رو نمیدونم، همیشه از متخصصین سوال میپرسم. این برنامه این که بعد از اینکه جمهوری اسلامی بره، خب کشور ما متاسفانه از لحاظ اقتصادی مثل کشتی به گل نشسته است. 70-80% مردم زیر خط فقر زندگی میکنن. بعد کسی به نیازهای اونا رسیدگی بکنه، با این همه مال و اموال اینا چیکار بکنیم؟ اون برنامه در رابطه با تضمین امنیت در داخل کشور. خب یه سری چیزها رو خب نمیتونم بگم علنی، مثلا خب این برنامه رو اشاره بکنم و اینها، ولی به صورت کلی دارم میگم. دارم فکر میکنم که چجوری بگم. تا زمانی که نوید داره فکر میکنه که فکرش رو جمع جور بکنه، من بگم که آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. گفتم یه نفسی بکشی بتونی راحت‌تر فکر کنی. اونایی که بیرون از ایران هستن میتونن پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن. فقط مجله تصویری سینما رکس نیست که صدای شما ملی گرایان است. شبکه تلویزیون من و تو که بازگشته، صفحه یوتیوب مجله تصویر فریدون هست، صفحه یوتیوب بچهای ملی گرا مثل نجات بهرامی، مثل وحید بهمن و دیگران هستن که دارن در یوتیوب برای شما برنامه‌سازی میکنن. حالا درسته من در مجله تصویری سینما رکس به خاطر اینکه نزدیک به 20 ساله که کار روزنامه نگاری دارم میکنم، میرسم الان بهت صحبتم تموم بشه، خب تلاش میکنم که کیفیت بهتری بدم، استانداردها رو رعایت بکنم، به خاطر اینکه شغلم روزنامه نگاری است. ولی مابقی هم دارن خوب کار میکنن. شبکه تلویزیون من و تو هم که بازگشته. نوید اگه فکر تو کردی و آماده ای که الان بگید که میشنوم. یه مثال کلی و سربسته بگم. شاهزاده خیلی از اون چیزی که در عراق اتفاق افتاد، فروپاشی تمام شالوده‌های کشور، پاکسازی گسترده فرقه گرایانه و حتی واقعا بهش گفت عقده بازی در آوردن این
این کسایی که اومدن سر کار، یعنی دمار از روزگار از دربون اداره رو بگیر تا بالا رو همه اخراج کردن. شاهزاده همیشه تاکید داشتش که نیروهای انتظامی کشور اینها باید از فردای براندازی سر کارشون برگردن. قرار نیستش که یه قتل عام گسترده خلخالی‌وار اتفاق بیفته و به سراغ تک تک افراد رفتن. خب یه سری 40-50 نفر هستن که جنایتکارن، آدم کشتن، باید پاسخگو باشن، ولی بدنه این کشور نیازی نیستش که ترسی داشته باشن، وحشتی داشته باشن، فردا میتونن سر کار هم برگردن. البته یه سری برنامه و پلن‌هایی هم هست که فقط متکی به اون نیروها نباشه، نیروهای داخلی هم هستن. خب این بخش ماجرا که من خیلی نمیتونم روش بیشتر صحبت بکنم. نیروهایی هستن که در داخل کشور که این تضمین بشه که حالا بر فرض مثال اگر براندازی صورت گرفت کودتا نکنن یا به قول آمریکایی‌ها کانتر اینترجنسی انجام ندن، یعنی مثلا بیان که شهرها رو بگیرن و گروه‌های مسلح و اینها. خب یه سری نیروهای وفادارتر و قابل اعتمادتر هم خواهند بود که مسئول تضمین امنیت در داخل کشور خواهند بود. خب همه چیزا نمیشه که، ولی میخوام بگم که هم برنامه اقتصادی دارن و هم برنامه تضمین امنیت، به خاطر اینکه این کشورهای منطقه وحشت دارن از اینکه در مرزهاشون یک حکومتی بیاد که هر روز پناهگاه تروریست ها و گروه های یاغیه. خب بیام کم کم سراغ فرقه جنون و اصلاح طلب ها و حامیان خجالتی جمهوری اسلامی. آقا این پیام شاهزاده رضا پهلوی درسته که مثلا شبکه‌های فارسی زبان سعودی که همین چند دقیقه پیش هم تو یه مصاحبه باشون داشتی که البته این مصاحبه که الان من و تو داریم می‌کنیم چند ساعت دیگر پخش خواهد شد، یه مقدار عقب بری که از کادر نیای بیرون واقعا ممنون میشم. کادرت خیلی بسته است و آره الان خیلی خوبه و میان خنثی‌سازی میکنن بیانیه‌های شاهزاده و گفته‌های شاهزاده رو. برداشتی که من از این پیام شاهزاده داشتم این بود که شاهزاده اعلام آمادگی کرد و پذیرفت که رهبری دوران گذار رو بر عهده بگیره و این صحبت رو کرد که خلأ قدرتی وجود نخواهد داشت. چرا چون که نیروهای ملی و ملیگرا و ایران دوست همه کنار یکدیگر هستند تا فردای ایران رو بسازن و جهان نگران اتفاقات هرج و مرج و اینجور چیزها نباشه. عده‌ای هستن که میان نقد میزنن، میان حمله میکنن که شاهزاده رضا پهلوی اگر پادشاهی مشروطه رو قبول داره پس در این موارد چرا داره دخالت میکنه، اگر نمیدونم فلان رو قبول داره. به هر حال هر صحبتی که شاهزاده بکنه کسانی که بخوان حمله بکنن حمله میکنن. مشخصا در مورد این پرسشی که مطرح میکنند چه پاسخی داری؟ ببین اول که دو تا نکته رو بگم. شاهزاده در مسئله دوران گذار از همون روز اول خیلی مشخص شفاف گفتن که من پایه کار هستم تا آخرش برای مسئله دوران گذار و بعد خب باید مجلس مؤسسانی تشکیل بشه. حالا نمیدونم بعد از 6 ماه 1 سال 2 سال حالا هر چی هست که مجلس مؤسسانی باید تشکیل بشه. اون وقت مردم هر چیزی که تصمیم گرفتن. حالا اینطور هم نیستش که مثلا شاهزاده خیلی کشته مرده بازگشت پادشاه بشه. من احساس می‌کنم که مردم منتش هم بکشن. یعنی مثلا فکر نکنید که همین جوری ایشون میان باید خیلی اصرار کرد، چون من تا الان ندیدم حتی تو جمع‌های مثلا خصوصی شاهزاده بگه من میخوام شاه بشم، جواب دقیق نمیدن. واسه همین من احساس میکنم که اگر بر فرض مثال این اتفاق قرار بیفته تا مردم پای کار نباشن ایشون قبول نمیکنن، چون واقعا تمایلی هم آنچنانی که هر روز خواب ببینن که من میخوام شاه بشم اینجوری ندارن. ولی در مورد مسئله دوران گذار از همون ابتدا خیلی شفاف گفتن که من تا آخرش پای کار هستم. در رابطه با واکنش هایی که نسبت به سخنرانی شاهزاده و اتفاقا در چند روز اخیر نسبت به حملات هماهنگی که به شاهزاده شد یه چیزی رو بگم. من اول چیزی بگم که من یه اعتیادی دارم. اعتیادم اینه که میرم این شبکه‌ها و کانال‌های حزب اللهی‌ها و طرفدارای جمهوری اسلامی و لابیستاشون اینا رو میخونم. یعنی بیشتر از این که مطالب بچه‌های خودمون رو بخونم اونا رو میخونم، چون میخوام ببینم که اونا چی میگن، حرفشون چیه. اینا باور نمی‌کنیم من از این میزان حملات هماهنگی که از طرف این اکانت‌های اجاره‌ای پروژه بگیر، یعنی کسانی که یعنی اون بخشایی که در داخل ایران خودشون به هم دیگه میگن پروژه‌ای، حالا یکی مثلا تو تیم به اصطلاح شعبه اصلاح طلب، یکی تو شعبه اصولگراست، یکی تو سپاه، یکی به وزارت اطلاعات، همه پروژه بگیرها، همه پروژه بگیرها وارد میدان شدن.
ببین اصلا چون فقط من نه ببینم میشه عقب باشی کادرت خراب نشه. آره. متشکرم. آره ببین شما برید یه سرچ بکنید اسم شاهزاده رو توی چند روز گذشته، اصلا این تعداد پیام‌هایی که اومده تو کانال‌های تلگرامیشون اینها، چرا؟ چون وحشت کردن، بوی الرحمن نظام به مشامشون رسیده، ترسیدند، گفتن چیکار بیایم بکنیم؟ گفتن مبادا مثلا این داستان پیجر میجر توی ایران اتفاق بیفته و داینامیک قدرت به سمت مردم بره و اون زمانی که اون نیروی بسیجی جنایتکار که میره امثال ابوالفضل آدینه زاده رو با 170 تا تفنگ ساچمه‌ای، تیر ساچمه‌ای بکشه، یهو بیسیمش به ترکه، نکنه این اتفاقا بیفته. یعنی میخوام بگم که اینا نگرانیشون اینه که یه همچین اتفاقی بود و مردم بیان تو خیابون بلندشن. میخوان این قسمت مردم رو در زمانی که حالا یه اتفاقی که خارجی افتاده در داخل ایران میخوان جلوی اونو بگیرن. وحشتشون اینه. چون من همیشه میگم جمهوری اسلامی دلش میخواد مردم ایران تک و تنها برن تو خیابون شل و پل بشن بدون هیچ کمک خارجی، همه رو بکشن اینا. بعد وقتی که حمایت بین‌المللی داشته باشن اون وقت تازه یادشون میاد که وطن بکنن. خود این رهبر نامعظمتون که 2 هفته پیش گفته که من همون مسئله که بارها تاکید کردم، امت اسلامی، شما چی شد که الان یه هفته‌ای ملیگرا شدین همتون؟ شمایی که میگفتین که سوریه از خوزستان برای ما عزیزتره، شمایی که اسم خلیج فارس رو میخواستین عوض بکنین، شمایی که خمینیتون گفته که ما هر چی میکشیم از همین ملیگرا هاست. من یادمه که تو ایران من تو مدرسه این فروهر داشتم، مدیر مدرسه رو خواستن که تو چرا نرفتی جلوی اینو بگیری تذکر بدی این مثلا چند ماه پوشیده. اینا اینجوری از ملیگرایی ایرانی میترسن، ولی چون کفگیرشون به ته دیگ خورده دیگه کسی تره خورد نمیکنه برای اسلام سیاسی، دارن چنگ اندازی میکنن به ملیگرایی ایرانی. البته بفرمایید. ولی مردم ایران میگن که خیلی ببخشید زکی، شما اگه بر فرض مثال هم میخواستید ما با شما آشتی بکنیم، این جنایت ها و قتل و غارتی که توی از دی ماه 96 کردید تا به الان، دیگه بین ما و شما دریای خونه. این اصطلاحی که میگن که rallying around the flag، یعنی همه دور پرچم جمع بشیم زمانی که یک حادثه خارجی پیش میاد، اون اتفاق دیگه در ایران نمیفته. ایران 1403 ایران دهه 60 نیست که مردمش با یک آهنگران میرفتن جلوی مین. مردم ایران به دنبال منافع ملیشون هستن و میدونن که جمهوری اسلامی به دنبال اون منافع نیست. بنابراین این اتفاق نخواهد افتاد که یک چیزی بشه اونا برن پشت خامنه‌ای. زنده بود. البته در 24 ساعت در 48 ساعت گذشته یک موج خیلی شدید و بزرگی هم در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی از سوی سلبریتی های جهان، مخصوصا سلبریتی های جهان عرب شکل گرفته از طرف کسانی که در سوشال مدیاهای یعنی اصلا ایرانی نیستند و دارن صحبت میکنن از بازگشت شاه ایران. جان ببین من اتفاقا یکی از بچه‌ها داره از صبح صفحات کشورهای عربی، رسانه‌های معروفشون با 3 میلیون 4 میلیون فالوور در توییتر و اینستاگرام دونه دونه امروز برای من فرستاد. ندارم نگاه میکنم، این پیامش گسترده بوده، مثل چی میگن یک لالایی بوده در گوش چه میگم نوزاد. دقیقاً. و عملاً دیگه وقت اونه که مردم این هشتگ رو ترند بکنن، هشتگ شاه داره برمیگرده، حتما باید ترند بشه. به باور من الان در روزهای گذشته که زمزمه های اون حمله حتمی اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی بلند و بلندتر شده، خب خیلی هستن که وسط بازن تفکرات اصلاح طلبی دارن، نمیدونم فرقه جنون هستند، نونشون در بقای جمهوری اسلامی، یا اینکه در یه سری درگیر یک سری شعارهای سانتیمانتال حقوق بشری هستن که صحبت از نه به جنگ و نمیدونم آره به فلان و نمیدونم کنار جمهوری اسلامی بودن یعنی که کنار ایران بودن و اینجور صحبت ها داره میکنن. مشخص ترینشون خب حامد اسماعیلیون در اون یادداشت احمقانه‌ای که در ایکس خودش نوشت و از راه سوم صحبت کرد، همون صحبتی که محمد جواد ظریف داره میکنه که عملا اون راه سوم و اون صحبتی که حامد اسماعیلیون و محمد جواد ظریف دارن میکنند عملا یعنی بقای جمهوری اسلامی و اینها. این تکلیف نه به جنگ چیه؟ مثلا مگر من و تو سهمی در این جنگ داریم؟ مگر این جنگ ما اصلا مال ما ایرانی هاست؟ اصلا ارتباطی به ملت ایران داره که ما الان چیزی که اصلا به ما ارتباطی نداره ما بیایم بهش بگیم نه؟
در بگیم آره صحبت‌ها دقیقاً. من همین الان که با آرش عزیزی مناظره داشتم تو ایران اینترنشنال، گفتش که پس شما دارید میگی که شاهزاده رضا پهلوی تأثیری نداره که نمیتونه بگه آقا جنگ بشه یا نشه. این در تناقض با این برنامه حمایت حداکثری که مثلا نفتی نوشته و اینها. اولا که آیا فرقی نداره بین مثلا ماهواره استارلینک که به مردم ایران بدین و حمله نظامی؟ همین الان آقای ایلان ماسک به طور مجانی و رایگان اینترنت ماهواره استارلینک رو به خیلی از کشورها فرستاده. همین الان به اوکراین داده بودن، پولش هم پنتاگون میداد. این فرق مثلا با حمله نظامی به ایران. ببینید عراق نصف جمعیت ایران، مساحتش هم تقریبا نصفش. اونجا 250,000 نفر نیرو فرستادن، یک ائتلاف بین‌المللی بود. کل اسرائیل با تمام نیروهای ذخیره، با تمام همه چیزش رو بیاره 250 تا بیشتر نیست. برای یک کشوری مثل ایران حداقل 500,000 تا نیرو میخواد. اصلا اسرائیل اون گنجایشش رو نداره. اسرائیل در واقع میتونه بزن و در رو باشه، بزنه نابود بکنه بره، همون کارهایی که این مدت کرده. ولی اینها بهت گفتم اینها ترسشون از اینه که نکنه این پیجرها در ایران حرکت بکنه، دم و دستگاهشون به ترکه. نوید پیرم کردی، خواهش ازت نوید پیرم کردی، یه مقدار از کادر عقب بمون، هی از کادر میای بیرون. الان میشنوم صحبت‌های زیبات رو در مورد دم و دستگاه چپ‌های اسلامی و اسلامگرایان و اینا که قرار منفجر بشه داشتید صحبت می‌کردی. میشنوم. من میخوام بگم که اینا وحشت دارن از این مسئله، این اتفاقات که بیفته. بعد تازه ما نمیدونیم که اسرائیل بعدا میخواد چه آسی رو بکنه. ما فقط 3 مورد این مدت از اسرائیل دیدیم، 4 مورد. ببین اسماعیل هنیه رو جوری زده که فقط اون پنجره خراش برداشته، مردم عادی کشته نشدن. بعد اومده داستان پیجرها رو انداخته، 3000 نفر رو حزب الله نفره کرده، مردم عادی هم اصلا آسیب ندیدن. بعد اومده فردای اون روز بیسیم ها رو از کار انداخته، منفجر شده، کلی آدم حزب الله مجروح شدن. بعد اومده در عرض 9 روز تمام سران حزب الله رو با هدفگیری های دقیق، بدون اینکه مردم عادی کشته بشن، بدون اینکه به اصطلاح یه تیر بخوره مثلا ساختمون بغلی زن و بچه مردم رو بکشه، اینجوری زده. اینا میگن که نکنه این اتفاقا برای ما بیفته. خب بله، مثلا اسرائیل بیاد ایران رو بزنه، مردم عادی هموطنان عزیز ما کشته بشن، طبیعتا اون خیلی فرق میکنه. ما با این مسئله به شدت ما مخالفیم و به هیچ عنوان حمایت نمیکنیم. اما اولا که تاثیر هم نمیتونیم بذاریم برفرض. اما مثلا این دم و دستگاه‌های سپاهی‌ها، بسیجی‌ها، نیروهای سرکوبگر رو بزنه، اینا میخوان چیکار بکنن؟ فراموش نکنیم بعد از کشته شدن دختر ایران مهسا امینی اطلاعاتش اومد بیرون، جمهوری اسرائیل رفته هک کرده، پرونده های پزشکی مهسا رو آورده بیرون و نشون داده که این چجوری کشته شده. و الا جمهوری اسلامی میخواست سرتهش رو هم بیاره. کمک های این مدلی که به هیچ عنوان ما نمیخوایم که هموطنان ما آسیب ببینن، ولی خب اگر خامنه‌ای خیلی دلش میخواد با اسرائیل بجنگه. به قول خمینی که میگفت از هر طرف که کشته بشه به نفع اسلام است. خب نگاه کن نوید، پاسخمون نگرفتم که خطاب به افرادی مثل حامد اسماعیلیون و اینا که دارن این گونه سفید سازی میکنن جمهوری اسلامی و حمایت میکنن جمهوری اسلامی. به جان حامد اسماعیلیون اشتباه میکنه، یعنی شناختی از مردم ایران ندارن. بعد از 45 سال فاشیسم مذهبی در ایران، بعد از 15 سال یا 20 سال که از سال 88 داره میگذره، 14-15 سال مردم شعار نه غزه نه لبنان تو خیابون مرگ بر فلسطین و اینها دادن. چه بخشی از جمعیت ایران دنبال این فلسطینی بازی‌ها و ایناست؟ چه بخشی؟ یعنی من اصلا میخوام هوش و عقل خودش رو به کار بندازه. ادعای رهبری و اینها هم دارن. یعنی واقعا شما به دنبال کدوم بخش از مردم هستید؟ چون به هر حال هر کسی که ادعای رهبری سیاسی داره میگه که میخوام یک بیس اف ساپورت یا یک پایگاه اجتماعی برای خودم درست بکنم. مردم ایران از این قمپزدر کردن‌های ضد امپریالیستی و اسرائیلی ستیزی و فلسطینی بازی بیزارن. من میگم که به عقل و هوش خودش رجوع بکنه. اصلا این مسئله که گذاشت، واکنش ها چی بوده؟ اینه که اینا اصلا جامعه ایران رو نمیشناسن. از اول هم
خب این آدم تا 4 سال پیش قبل از اینکه اون فاجعه بسیار تلخ و اون جنایت برای خانواده خودش اتفاق بیفته براندازا رو مسخره میکرد، اصلاح طلب بود، بسیار چپگرا بود. من نمیخوام ادعا داشته باشم، ولی به نظر من شناختی که از جامعه ایران دارم، اینجور مسائل خاطرخواه و پایگاه اجتماعی در ایران نخواهد داشت. شما دارین برای کی حرف میزنید؟ ولی خود داند. نه تنها پایگاه نداره، بلکه خب بارها هم گفتم، حتی اون ماهای اولی هم که به سمت تفکرات ملی گرایی اومده بودم در شبکه تلویزیونی من تو اون زمان هنوز روی آنتن بود که هرچند که دوباره داره برمیگرده و چند روز پیشم تینا قاضی مراد مهمان مجله تصویری سینما رکس بود که اعلام کرد رسما که داره برمیگرده و اینها، که خبر خیلی خوشایندی هم هست. تکرار میکنم که متوجه بشید که باید حمایت بکنید تو اینجور چیزها. و همون زمانم گفتم این تفکرات چپ و اینجور چیزا سری تفکرات سانتیمانتال، سری ادا اصول شبه روشن فکریه. وگرنه وقتی در مورد جامعه داریم صحبت میکنیم، در مورد فرهنگ داریم صحبت میکنیم، نوید محبی پیرم کرد در این برنامه. از بس که از کادر رفت بیرون اومد، از بس که دستشو زد به میز که لپتاپش هی تکون بخوره، فکر کنم بخش بیشتری از مصاحبه تصویر نوید هی داره تکون میخوره. جان من الان تب 40 درجه دارم ولی قد تو مصاحبه قبلیم داغ شدم. قبل از که سال قبلی از دوستان نوید، چرا داخل مصاحبه یا برنامه‌هایی میرید که میدونید زمان مساوی تقسیم نمیشه، زمان بیشتر رو به سمتی میدن که تفکرات ضد ایرانی دارن، چرا همچین کاری میکنید؟ وقتی که حالا به عنوان مثال خب مثلا مجله تصویری سینما رکس که هست، همیشه هم که فقط هم تریبون نیست برای شماها. نمیخوام از خودم تعریف بکنم، ولی سعی میکنم حتی اگر شرایط برابر و مناسب نباشه یکی دو تا آسم رو بکنم توی مصاحبه. حالا نمیدونم خودت هیچ آسی دیدی توی صحبت‌ها یا نه. آره، که به هر حال واقعیتش اینه که یه شبکه ماهواره‌ای مخاطب زیاد داره و متوجه هستم که بعضی از هموطنان دوست ندارن که این اتفاق بیفته، ولی خب به خاطر نوع فعالیت و نقشی که دارم مجبورم که با رسانه‌های مختلف در تماس باشم. با وجود شرایطی که نابرابر هم باشه سعی میکنم که یکی دو تا آسم رو بکنم. نه آس که همیشه خیلی خوب رو میکنی و خیلی هم درست و بجا رو کردی در این مصاحبه مشخصی که داریم صحبت میکنیم، ولی حرف من این نیست که چرا میری. میگم که آقا به جای اینکه رسانه هایی که متعلق به خودمون هست رو بزرگتر بکنیم، بیشتر بهشون اهمیت بدیم، مشروعیت بیشتری بهشون ببخشیم، اون داخل مصاحبه هم میخواید برید هرچند که نسبت به مجله از این فرصت استفاده بکنم. من این چند وقته که خبر بازگشت تلویزیون مناطو رو دیدم واقعا خوشحال شدم. من میخوام یک تعریف بکنم از مناطو. میخوام بگم تاثیرگذاریش توی جامعه ایران چی بوده. من خاطرم هست که اون زمان که برای وزارت خارجه آمریکا تحلیلگر مسائل رسانه بودم، یک مطلبی خونده بودم از روزنامه کیهان که واکنش نشون داده بود که یکی از این شبکه‌های انترتینمنت جمهوری اسلامی داره تعطیل میشه و آقای شریعت مداری آه و فغان سر داد که ببین تو خاورمیانه میخوای تو دل مردم نفوذ بکنی، به مردمی که خیلی هر روز فعال سیاسی نیستن، درگیر سیاسی نیستن نفوذ بکنی، باید از طریق همین به اصطلاح مطالب انترتینمنت بری و در لابلاش حرف سیاسی هم بزنی. یعنی تحلیل اینا بود. یعنی میگفتش که مثلا المنار بسته بشه اینجوری ناراحت نبود بلکه یه شبکه مثلا انترتینمنتشون بسته شد. کاری که مناطو کرد یک انقلابی در سبک زندگی مردم ایران، حالا مستندها و اینا که خب جای خودش داره که واقعا بی‌رقیب بوده این مستندهایی که اینا ساختن و روشنگری‌هایی که کردن، امیدوارم ادامه بدن. ولی این انقلاب، حالا یکی از شعارهای این انقلاب ملی بود زن، زندگی، آزادی. این در واقع زن و زندگی و آزادی همون انقلابی بود که انقلاب سبک زندگی بود. شما کسانی که کشته شده بودن در اعتراضات، اونا که یوتیوبر بودن بریم ببینی، همه فعالین سبک زندگی بودن، برنامه سیاسی نداشتن. خب این تغییراتی که در دل جامعه ایران به وجود اومد، به نظر من شبکه مناطو تأثیر بسیار زیادی داشت و امیدوارم که هموطنان در خارج از کشور از این شبکه حمایت بکنن. ما هر چقدر شبکه‌های دیگه بریم حرف بزنیم، ولی دلمون میخواد یکی رو داشته باشیم که از منافع ملی ایران دفاع بکنه، بهش اطمینان داشته باشیم که در مواقع سخت و دشوار از کسی پاتک نخوریم. یعنی یک
اینشورنسی باشه برای ما، یک بیمه‌ای باشه برای ما. برای همین امیدوارم که هموطنانی که این برنامه نگاه میکنن مخصوصا خارج از کشور بیان سابسکرایب بکنن، آبونمان پرداخت بکنن که این شبکه بتونه باقی بمونه. بدون تردید شبکه تلویزیونی من و تو بارها هم گفتم که چقدر امشب در این برنامه تکرار کردم که بارها هم گفتم، این واژه بارها گفتم و زیاد تکرار کردم که برگ‌های گمشده تاریخ ایران رو شبکه تلویزیونی من و تو با مستندهایی که ساخت و منتشر کرد و پخش کرد عملاً رو کرد بخش عظیمی از روشنگری که جامعه امروز ایران داره، اون نگاه ملی‌گرایی که الان در جامعه جاری است، بخشیش سهم شبکه تلویزیونی من و تو کیوان عباسی و کل تیم من و تو. در مورد من و تو صحبت کردید، در مورد سینما رکس هم خب قاطعاً صحبت کن دیگه. به هر حال داخل این 2 سالی که 1 سال خورده‌ای که من و تو نبوده، فکر می‌کنم سینما رکس یک تنه جای یک شبکه تلویزیونی رو گرفته بوده دیگه. یکم در مورد سینما رکس من واقعا امیدوارم که وقتی که این سرمایه‌گذاری انبوه جمهوری اسلامی رو بهتون گفتم، من همیشه 80% اخباری که میخونم و مطالبی که میخونم از همین سایت‌های جمهوری اسلامی و عواملشونن. سرمایه‌گذاری انبوهی که اینا در زمینه تولید محتوا کردن واقعا ترسناکه. اینا میخوان که مثلا هم یه زمانی خب فیلترینگ شکست خورده، مردم دارن از یوتیوب استفاده میکنن، ولی میخوان با تولید انبوه محتوا اون روایت خودشون رو غالب بکنن. رسانه‌های مثل تو که به هر حال با دشواری زیاد که دارین این مسئولیت انجام میدی، تریبون میدی و مسائل روز، یه جورایی به اخباری که تو رسانه‌های جریان اصلی فارسی زبان میگذره واکنششون میدی. یعنی اهمش هست، یعنی مثلا یک افتر پارتیه در واقع، یعنی مردم پارتیشون رو میرن ولی افتر پارتی خب بیشتر خوش میگذره، درسته؟ افتر پارتی میان اینجا که ادامه صحبت‌ها رو بشنون که یک پلتفرم خیلی جالبی هست و امیدوارم که هموطنانی که دارن میبینن حمایت بکنن از این شبکه. یه چیزی بگم، ما 1001 هزینه میکنیم در خارج از کشور، آبونمان نمیدونم ماهی $50 و $60 و $40 اینا ایرانی همه پول دارن، حالا اروپا رو خبر ندارن، ولی آمریکا کانادا خیلی ایرانی ها وضعشون خوبه و امیدوارم که حمایت بکنن. زنده باد. قبل از که سوال آخر رو ازت بپرسم اینو بگم آقا واقعا میتونستم صدای مردم نباشم، میتونستم صدای شما نباشم، میتونستم مثل اون 17-18 سالی که در رسانه فارسی کار کردم همچنان در رسانه فارسی باقی بمونم، حقوق خوب بگیرم، مقابل ملتم و ملیتم بیستم و چشمم رو به فردای ایران ببندم. اما تصمیم گرفتم، تلاش کردم که و خواستم که کنار شما باشم. هیچ منتی هم سرتون ندارم. در این چند وقتی هم که دارم میگم آقا ممبرشیپ بزنیم، واقعا بین این همه ایرانی که نوید مثال زد داخل اروپا و امریکا و اینها، نمیدونم واقعا چه یعنی این سوال واقعا واسم هست که 300 تا ایرانی نیست که آقا بیاد مجله تصویری سینما رکس رو ممبرشیپ بزنه که راحت تر بشه برنامه سازی، که به هر حال شغل من روزنامه نگاری و شغل دیگری به جز روزنامه نگاری ندارم. بخش عظیمی از درآمدم هزینه خود استودیو میشه، اکسسوارها، کیفیت برنامه، چون کسانی که از نزدیک من رو میشناسن میدونن که کیفیت برنامه چقدر واسم اهمیت داره و روز به روز دارم سیستم ها رو، استودیو رو تجهیزتر میکنم که کیفیت بهتری رو عرضه بکنم. آقا به هر حال میتونیم جان امیدوارم که من و تو که برگشت خب تو اون تلویزیون که حضور پیدا خواهی کرد، به عنوان کارشناس خواهم رفت، ولی این خب اون به بیشتر دیده شدن کمک میکنه. به خاطر نه نگاه کن، من رسانه‌ای وجود داره، این مونوپولی باید شکسته بشه. اون مونوپولی که 100% با برگشتن من و تو شکسته خواهد شد. اما مجله تصویری سینما رکس رو من خواهم، یعنی جایی نمیرم، همینجا میمونم، به این خاطر که بر این باور هستم صدای ما باید بیشتر بشه، صدامون رو یک جا نباید جمع بکنیم و به عنوان کارشناس اونجا میرم، به عنوان مهمان میرم، بچهای من و تو میان، همونطور که داخل این 1 سال خورده ای اومدن. فکر می‌کنم داخل این 1 سال خورده ای یک تنه جای چند رسانه کار کردم، روزی 2 تا 3 تا برنامه داشتم. جان شاهزاده همیشه روی مسئله تاکید داشت به اسم سیستم محوری. خیلی براشون سواله که این مسئله سیستم محوری چیه. میگه که به انتظار نداشته باشی یک نفر اونجا بشینه دکمه ها رو فشار بده، یک امنی و جیبو بخونه و یک معجزه اتفاق بیفته. الان همین پروژه هایی که مختلف دیگران دارن انجام میدن، خودشون اقدام کردن انجام دادن، ولی خب با نظر و مشورت با شاهزاده. همین پروژه اقتصادی، همون کاری که نفتی داره میکنه، خب نفتی مستقله، ولی شاهزاده همش میگه خب من از نفوذم استفاده میکنم که این نهادها ساخته بشن، بعد سیستم باشه، نهاد باشه، رسانه‌های مستقل باشه. یعنی من میخوام بگم که ما خودمون باید قدم بذاریم، انتظار نداشته باشیم که شاهزاده اون بالا اونجا بشینه به ما منابع بده، هر روز برای ما بره مثلا
فاندریزینگ و فلان و اینها، اینه که ما خودمون باید پا پیش بذاریم و حمایت امثال ایشون هم جلب بکنیم. در ادامه صحبت چند وقت پیش گفتم که آقا یکی از احمقانه ترین و مضحک ترین انتظاراتی که فعالان سیاسی، برخی از فعالان سیاسی دارن اینه که به محضی که میخوان کاری بکنن میگن اوه حتما شاهزاده باید باشه تا این کارو بکنیم. گفتم که در اون برنامه که آقا شما کار خوبتون رو انجام بدید، کار درست رو انجام بدید و شاهزاده وقتی ببینه کار درستی داره انجام میشه بدون تردید حمایت خواهد کرد. در تایید صحبت نوید جان نفتی هم همین بود دیگه، نفتی همین بود. اینها سالها فعالیت میکردن، مگه شاهزاده روز اول رفته با سینا فاندریزینگ اعتماد نداشته؟ خب بعد از مدت‌ها اونم یه فردی که 25 سال 30 سال میشناخته جواب پس داده، مثلا 5 سال توی بیزنس بوده، دیده که حالا درست حسابی هستن، حمایتش هم پشتش گذاشته، ولی از اول همچین حمایتی نداشته نفتی. حالا میذاری صحبت آخرمو بکنم، سوال آخرمو ازت بپرسم؟ پیرم کردی نوید محبی داخل این مصاحبه و گفتم که آقا کار خوب رو انجام بدید، اصلا نیازی نیست که حتما در تک تک کارهایی که میخواید بکنید شاهزاده حضور داشته باشه. شاهزاده وظایف دیگر دارن، کارهای دیگری دارن انجام میدن، کارهای بزرگتری دارن انجام میدن. برای شروع یک پروژه، برای یک ایده که با شاهزاده نباید مشورت بکنید تو اینا. به صحبت سر نوید در مورد بحث اعتبار اینجور چیزا که من خیلی خوشحالم از اینکه صدای شما هستم، صدای ملیگرایان هستم، صدای سامانه پادشاهی هستم. هیچ حمایتی هم نخواستم از طرف شاهزاده یا اطرافیان شاهزاده داشته باشم. هیچ حمایتی چه مالی چه معنوی هیچ وقت نبوده و خیلی خوشحالم از اینکه به اعتبار کار خودم، پیشینه خودم و سواد خودم اومدم جلو و تلاش کردم که یک رسانه، نمیخوام بگم بزرگ، ولی یک رسانه‌ای ایجاد بکنم که صدای مردم کشورم باشه و به جایی برسم که بتونم برای شما برنامه سازی بکنم. خیلی خوشحالم از اینکه با گذشت زمان اثبات کردم که یک نفره هم میشه یک سری کارهای بزرگ رو انجام داد بدون اینکه بیایم قور بزنیم بگیم حتما شاهزاده باید حمایت بکنه، حتما شاهزاده باید آگاه باشه، حتما شاهزاده باید باشه. نه، اصلا همچین خبرایی نبود. یک تنه همین کارا رو کردم. آقا نوید، سال آخری که ازت دارم اینه که خب الان سر بحث این که یه دلان دارم میگن نه به جنگ و نمیدونم، حتی ما مخالف هستیم که به خامنه‌ای حمله بشه، به بیت خامنه‌ای حمله بشه. این نه که دارم میگن یعنی چی؟ یعنی طرفداری از جمهوری اسلامی و خواهان بقای جمهوری اسلامی. مشخصا در مورد صحبتی که آرش عزیزی کرد دارم اشاره میکنم، چون در مناظری که داشتید گفت که نه من مخالف و اینجور چیزها هستم. این فضا هم برای آرش هست که بیاد در مجله تصویری سینما رکس پاسخ بده، یا اینکه اگه خواست با نوید محبی یک مناظره داشته باشه. من میخوام قضاوت این مسئله رو به عهده مردم ایران بذارم. یه فردی مثل خامنه‌ای و بقیه عوامل سرکوب و جنایت که من هیچ وقت این کشتار نیزار رو یادم نمیره که اخیراً هم سالگردش بود، 100 خورده نفر رو قتل عام کردن. اینا اومدن در مسجدی در سیستان و بلوچستان قتل عام کردن. عوامل اون کشتار راست دارن راه میرن. من فکر نمی کنم هیچ ایرانی شرافتمندی، حتی اگه خودش هم این کاره نباشه، که مثلا تفنگ بگیره بزنه این عوامل سرکوب بکشه. ولی حالا که یکی دیگه حالا رفته کشته، دیگه تو چرا داری سمت جمهوری اسلامی وای میستی؟ اینا قضاوت به عهده مردم دیگه. از این مرحله که امثال آرش عزیزی ها رو بیایم قانع بکنیم و اینا گذشته. آینه رو میگیریم جلوشون، میگیم که مردم قضاوت بکنن. زنده باد. صحبت پایانی چیزی داری؟ نه، میخواستم تشکر بکنم دوباره از خودت و برنامه‌ات و این فرصتی که در اختیار من قرار دادی. من وظیفه‌م، من رسانه هستم، وظیفه‌مه که در اختیار تک تک بچهای ملیگرا این تریبون را قرار بدم که صحبت بکنن. این رسانه فقط مختص ملیگرایان است. اصلا خواهش میکنم که لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. میتونید ممبرشیپ یا جوین یا همون عضویت رو بزنید. نوید خواهش میکنم عقب بشین، هنوز برنامه تموم نشده. پیر کردی منو در این برنامه. نوید انقدر مهربان و نازنین و صمیمیه که این مصاحبه اصلا یه طورایی خیلی دور، یعنی مثل یه گفتگوی خیلی دوستانه که حالا آف رکورد با نوید صحبت میکنیم اونجوری شد. یعنی اون فضای خیلی چالنجی و چالشی که همیشه داخل مصاحبه دارم رو ندارم. اینم به خاطر خاصیت و خوشقلبی و مهربانی و از همه مهمتر خنده مهربانی است که نوید همیشه روی لبش داره. نوید یکی از نیکترین انسان‌های روزگار است که فکر می‌کنم شناختید، یعنی دوستی که آشنایی من و نوید فکر کنم زمانی بود که ترکیه 8 سال 9 سال 10 سال فکر کنم میشه. یکی از خوشقلب‌ترین، بی‌حاشیه‌ترین و مهربان‌ترین آدم‌هایی است که تعریف نکن. من تو زندگیم اهل تعریف کردن نیستم. یه بارم که اومدم از یکی تعریف بکنم، گفتم تعریف نمی‌کنم، اصلا تعریف نمی‌کنم. آقا فدات بشم.
و اما صحبت پایانیم، ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روز جنگ زده. تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد.